بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه و امید از که همتان جور و صحتمند باشید. در روز اخیر درسای گذشته ما شما درباره آبجی کورنت پروگرامینگ گپ زده بودیم و گفتیم که کانسپت وایز دیگه آبجی کورنت پروگرامینگ همه قدر بود که ما شما قدر یاد بگیریم و بفهمیم که اوپ چی است، کدام مهم پلرها داره و چی رقم میتونیم که از اوپ استفاده کرده یک اپلیکیشن خود پیش ببریم که ساینتکسش بلد شویم و مختلف اجزا و انواع اوپ بشناسیم. اگر دو درسا کس مشکل داره میتونید پرسان کنین، اگر ندارین مشکل که پیش بریم. نو پرابلم. البته کس بریم پیام مانده بود در کودش مشکل بود. نظر به کود خود سنتکش درست بود، با گفتیم که همیجا یاد کلاس و یا هم کود فایل را که ما شیر کنه که او را ببینیم که مشکل شاید در دیگه جای باشه. مو یک عکس دو عکس که روان کرده بود و مشکل نیافتم، اویش تعقیب میکنیم انشالله. و یک سشن یک روز امو رقم میگیریم که دیگه اکثر دخترها که مشکل دارن کلشان یک دیسکس کنیم. در گروپ کس پیام مانده که درس است یا نیست، درس خود داریم. اگر کس اکسس نمیتونه کده مشکل خود اینترنتشان شاید باشه. خب اگر مشکل نیست، موضوع نوی ما که یک بسیار خرد و کوچک تاپیک است که عبارت از PDO است. PDO را خو اکثرتان پیش هم دیدین و بلد هستین. یک اکستنشن PHP است بسیار مفید و object orientedly پرفورم میشه. کراد اپریشن ها را بالای different database ها انجام میتن. But before I speak, I'd like to hear from you. What is your idea of the PDO? How much do you know it? And let me know if you have used it in any of the applications or if you have practice over it. So let me hear from you guys first. Anyone who wants to share their thoughts about PDO, what PDO could be, and why do we need to use it? No? Nadia? Yes? سلام علیکم استاد، صبحتون بخیر. بخیر باش. استاد پیدیو کسی یکی از فریمورک ها یا یکی از لایبرری های PHP است که با استفاده از این ما میتونیم با چندین دیتابیس وصل شویم و یک خوبی ای است که یعنی وقتی که ما از پیدیو استفاده میکنیم کسی نمیتونه که در کیوری ما یک اسکوئل اینجکشن انجام بده. به خاطر است ما از اون در پیدیو پریپیر استیتمنت ها استفاده میکنیم و می سکیوریتیش بالا برده که یعنی کسی نمیتونه که در کیوری ما را منیپولیت کنه. و اگر ما اسکوئل فقط با زوم در پروگرامینگ لنگویجز ما شما یک پروگرامینگ لنگویج داشته می باشیم، یک لایبرری داشته می باشیم، یک فریمورک داشته می باشیم، یگان نیم پکیج ها یا اکستنشن ها می باشن یا پلگین ها یا APIs می باشن یا هر یکیش دیفرنت کانسپت دارن. اگر ما شما فرضاً اگر گپ جکوری را میزنیم، یک لایبرری است از یک زبانی جاوا اسکریپت فرض کنیم. اگر ما شما گپ لوراول را میزنیم، این یک فریمورک است که در یک زبان ساخته شده، مثلا در PHP. اگر با می ترتیب ما شما گپ PDO را میزنیم، این نه لایبرری است و نه فریمورک است، این یک اکستنشن است. اکستنشن به این معنا که ای در همین زبان وجود داره، یک چیزی علیده از این زبان نیست، در این زبان ادان شده، اضافه شده، یعنی یک نفر یک گروپ، چون PHP یک اوپن سورس هست میفهمید،
در اوایل نبوده، پسانتر ده اضافه شده. that's why that is called an extension of the language. و به این ترتیب PHP multiple other extensions هم داره، زیاد اکستنشن ها داره برای انجام مختلف کارها. یعنی کدام لایبرری نیست که ما اکسترنالی را لینک کنیم و یا در زبان کدام لایبرری جور شده باشه و ما او را استفاده کنیم، یا کدام فریمورک باشه که کمپلیت اپریشن انجام بده و مکمل یک ست اپ برای ما جور کرده بتانه. It is not like that. این یک بخش از این زبان است، یک مدیولی از این زبانی را گفته میتونیم. So it is just an extension of the language. در زبان PHP نظر به ضرورت as by a group of people، یک تعداد، یک طریقه، یک شیوه انجام کارها، انجام کرد اپریشن ها بالای دیتابیس ها، یک میدیم، یک طریقه اینتراکشن با RDBMS ساخته شده و نامش ماندن PDO. البته که برای از اینکه سپورت داشته باشه و کار کنه و کلاس ها و متد ها و بخشایش استفاده شود، برای از این کد سپورت می باشه. یعنی که there will be definitely some files, some library files we can say, or some class files, some packages which will support the operation of PDO. But then it is not an external library where we need to link it or will we need to download or somehow use the CDN for it. It is not like that. It is just an extension of the language, a part of the language. If someone needs, they can use it. Now the thing is, why do we need PDO and what do we need it for? قسمی که ببیناده گفت بیخی دقیق گفت. ما شما برای که از زبان PHP با یک RDBMS بیزون میشناسین، Rational Management Database Management System، یعنی که یک MySQL مانند یک دیتابیس که از این ما شما دیتابیس نید خو یک دیتابیس منیجمنت سیستم اینتراکشن داشته باشیم. به او خاطر ما شما RDBMS specific کد در PHP میکنیم. RDBMS specific کد با چی مانا؟ Okay, let me just get to the files that we had. کجا بود؟ script file ما I think this one. See, برای از اینکه ما کتی MySQL RDBMS instruction داشته باشم، I should write RDBMS specific code. What do I mean by that? یعنی سعی کنیم اینجا ما نوشته کردیم MySQL underscore query. اگر مثلا ما شما connection میخوایم، let me just go to the connection file. As you can see, we have write MySQL underscore connect. با می ترتیب MySQL underscore num underscore rows in some places. با می ترتیب مثلا MySQL different other functions and procedures that are provided by the PHP for the interaction to MySQL RDBMS. یعنی هر کد، هر سکریپتی که ما میخوایم بالا یک MySQL RDBMS رن کنم، برای ما شما MySQL specific کد داریم. اگر احیانا چویس دیتابیس ما، چویس RDBMS ما MySQL نباشه، SQLite باشه، باز برای PHP دیگه ست کد داره، دیگه set of methods، دیگه set of functions، دیگه set of procedures در دیگه طریقه کار برای داره. اگر احیانا چویس RDBMS ما SQL سرور باشه، برای کانکشن دیگه تایپ می آید، برای کد هاش دیگه تایپ می آید. یعنی که ما شما مجبور میشیم که یک RDBMS specific کد با طریقهش، نه تنها فانکشنایش، با طریقه اسپسیفیکش استفاده کنیم. It is a problem for most of the development teams. برای از اینکه choice RDBMS always fix نمی باشن. یعنی تا یک زمانی نظر به ضرورت شاید یک choice باشه، بعد از یک مدت، بعد از یک زمان ممکن که choice RDBMS کتی تیم، کتی development team، کتی vendor، کتی software، کتی هر چیز که است based on any reason شاید تغییر کنم. maybe based on the data، based on the environment، based on the migration که از یک environment ما به دیگه migrate میشیم. مثلا از IIS سرور پروژکت خود با یک لینکس سرور میبریم، یا از لینکس با IIS میاریم، از ویندوز مثلا با لینکس شیفت میشیم. different reason بوده میتونه که سافتویر ما intact می باشه، سافتویر پروژکت اپلیکیشن ما همو کنسپت داره، همو لاجیک داره، but in the background RDBMS choice ما تغییر بخوره.
by any reason. So if that happens و ما این رقم database specific RDBMS specific code در project خود داشته باشیم, then we need to rewrite our code. We need to change the syntax, the function, and the methods of the code in order to interact with a different RDBMS, and that is a problem. Bami mushkil PDO barama. PDO is like an abstraction between the developer, the code, and the RDBMS. PDO خوبیش همی است که database specific code نمیکنه. یک خوبیشی است اینجا ما شما جنریک سینتکس داریم، جنریک کود داریم. با استفاده از کود PDO ما میتونیم که با هر RDBMS تغییر بخوریم، چویس ما تغییر بخوره، شفت شویم ولی کود ما تغییر نخوره. یعنی ما این رقم پی آر دی بی ام اسپسیفیک کود نداشته باشیم. جنریک کانکشن، جنریک کویری کردن، جنریک way of getting, saving, accessing and doing most of the CRUD and database related operation in a code syntax which is known by every RDBMS, which is translated to every RDBMS, to every native RDBMS automatically. یعنی ما شما RDBMS specific code نکنیم تا که اگر چویس دیتابیس ما تغییر میخوره با تغییر RDBMS کود ما intact باشد، تغییر نخوره و بعد که هر RDBMS executable باشد. That is why, as I said, it is like an abstraction layer. یعنی که این database specific code نمیکنه، این یک generic code میکنه که بعداً به هر RDBMS که ما را مپ کنیم با مو specific syntaxش خود به خود translate شده و کار خود پیش برده میتونه. That is the biggest advantage of using PDO. And as Nadia said, there are I think approximately 12 RDBMSs supported by the same syntax of PDO. Okay, yeah. PDO will work on 12 different database systems, whereas MySQLi will work on only with just MySQL. یعنی کد MySQLi که ما شما میکنیم یعنی با طریقی با MySQLi که ما شما پیش میریم. MySQLi is also an extension to the PHP. PDO is also an extension to the PHP. ولی MySQLi specific که MySQL database کار خود پیش میبرد and PDO syntax PDO طور و طریقی PDO که 12 different databases میتونه که کار خود پیش ببره without the change in the syntax of the code. That is the biggest advantage. یعنی تانوز 12 database support داره. in future ممکنی بیشترم شوه. and 12 most renowned RDBMSs are enough to be so that we are able to shift from one to another. Furthermore, در PDO که اسی پیور object oriented است. یعنی میال سینتکس object oriented که ما شما دیدیم دی پروسیجرال ما شما کار کرده را میتونیم. یعنی که PDO خودش یک کلاس است که furthermore inherit هم شده و derived هم شده. It has a complete system, object oriented system which is already built and we just need to use it. باز ما شما میتونیم که object orientedly operation خود پیش ببریم. In the case of MySQLi که ما شما کار کردیم میم دو variation داره، شاید دیده باشین. ما شما خب برای که سمپل باشه و تا وقتی که OOP کانسپت نداشتیم procedurally پیش رفتیم ولی object oriented هم داره MySQLi. If you wish to use the MySQLi syntax for MySQL specific and go object orientedly, you can do it. But in the case of PDO, you only have the choice of OOP object orientedly پیش رفته میتونیم و نمیتونیم که procedurally پیش بریم. That is the second advantage. The third advantage of PDO is that, as Nadia said, we can prevent most of the attacks, the cross scripting attacks. برای که PDO یک طریقه prepared statement داره وی compiled version یک query را میتونه که داشته باشه که دو compiled version هم باز یک طریقه parameter passing داره که یک نفر نمیتونه direct در query ما input خود پلیس کنه و از طریق از او با query ما را manipulate کنه یا که برای هر هدفی که از او استفاده کنه. So it will prevent
using the prepared statements of PDO, it will prevent most of SQL injections and most of XSS attacks, cross-site scripting attacks and all that. So it is much more secure and much more reliable as compared to the normal MySQL or the procedural approach of interaction with the database systems. So these are the advantages of using PDO, and that's why most people usually prefer to use PDO instead of MySQL or MySQLi extension of the PHP. And to use PDO, the concept is overall the same. فقط چیزی که تغییر میخوره ما شما از MySQL specific structure shift میشیم به PDO syntax. other than that اگر شما پیش کار کرده باشین قسمی که ما سابقی رقم کار میکردیم the only thing that differs is that we need to shift to the syntax. پیش که اگر ما شما در پروژکت خود کار کرده بودیم به طریقه پروسیجرال، اگر بخواهیم و آلی به طریقه PDO بریم we just need to change the main database interaction code. other than that کلی کود ما امو رقم و لاجیک ما امو رقم بوده میتونه. let me just log in سی اینجا کل کارهایی که ما شما در روزهای قبل کردیم، مثلا یا ریکارد اد میکردیم یا دیلیت میکردیم یا اپدیت میکردیم یا شو میکردیم، the concept can be the same. یعنی که application logic, application layout, business logic تان it could be the same. the only thing that matters and that differs in here is که مثلا ما شما کانکشن ایجا ای رقم داشتیم MySQL underscore connect MySQL specific بود. now we might want to shift from MySQL underscore connect code to PDO code, and that is very much easy and convenient to do. و یک بار که ما را با PDO تغییر دادیم باز هر بار که مثلا different database می آمد فقط connection stringش تغییر میخوره other than that کود ما تغییر نمیخوره. That is why we need to use PDO. برای اینکه درباره PDO بخوانید یک سورسش چی است که در همین جا که در W3 School سابق که MySQL تعقیب میکردین در بخش MySQL دیتابیسز که آمدین در هر یکی از این آپشن ها برایتان سه طریقه هر اپریشن نشان داده شده. او سه طریقه عبارت از این است: یک به طریقه MySQLi Object Oriented، یک به طریقه MySQLi Procedural و یک به طریقه PDO. ما شما MySQLi Procedural کامپلیت کار کردیم. MySQLi Object Oriented سیم است، فقط از بجای پروسیجر از بجای فانکشن objected method MySQLi کال میشه. other than that در سیم. در PDO شاید کم زیاد تغییر تبدیل باشه که او را ما شما هندل کرده میتونیم. So now to the PDO part. حالا اگر بیایم و بخوایم که PDO را ما شما یوز کنیم so the only thing that we need to do is direct use PDO. البته یک چیز که از یاد ما نره in most of the systems the PDO extension is disabled in most of the WAMP and XAMPP environments. So first of all you need to enable the PDO extension. برای enable کردن PDO extension you need to go to the PHP ini file. I think let me just see if I can find it. And the PHP ini file, the version that you are using, I think I'm using PHP 8.0 or 8.1, I'm not sure. Let me just pick one مجایشه فقط ببینیم. خب تا که لود میشه باز میشه فکر کنم در پیچ پیستون باز میشه و یک کمی در لودینگ وقت میگیره. یک از اینجا گفتیم که خوانده میتونین و دوم ما دو فایل شاید کردن شیر کنم که از دیفرنت سورس ها گرفتیم میتونین که از اینجا تعقیب کنین PDO extension سینتکسش و کلی گپ و سخنش در اینجاست. یک سورس سیومی که از جایی را کاپی کردیم. This is also a good text, you can just go through it. هم اپریشنایش هست هم در اوایل انترودکشنی PDOش هست. So I'll share them with you and you will be able to follow along. So these are your reading sources
And now if we can just, why is it not loading? Yeah, اینجا لود شد. اینجا default ادیتر مایی بوده، به خاطر یک کمی وقت میگیره. اینجا شما میتونین که اکستنشن پیدیو را پیدا کنین. در PHP INI فایل ما different اکستنشن هایی که داریم. extension, just go through it, you might be able to find the extension of the PDO. extension MySQLi here. اگر شما بیاین you have all these extensions. شما اکستنشنی که میخواین یوز کنین او را باید انیبل کنین. this one مثلا مالی که استفاده میکنیم اکستنشن PDO MySQL، یعنی میخوایم که از طریق PDO MySQL RDBMS MySQL database سیستم اکسس کنیم. این by default commented می باشه. commented کی بود؟ در شروعش رقم یک سیمیکالن می، وقتی که اکستنشن commented بود سپورتش باز نمی آیا و ما شما اگر PDO سنتکس نوشته میکنیم او را نمیشناسه، اکزیکیوت نمیکنه. از شروع از این باید که سیمیکالن پس کنیم تا که انکمل شود. اینجا مثلا اگر شما پیشتر گفتم PDO different database system support داره، مثلا اگر PostgreSQL کتی PDO استفاده میکنین then you just need to enable this one PDO PostgreSQL. اگر ODBC استفاده میکنین، مثلا اگر SQLite استفاده میکنین کتی PDO، همینجا هم هر یکیش اینجا دیده میتونین اکستنشن MySQLi. اگر ما رکامند کنم مسابق کود MySQLi ما باز اکزیکیوت نمی باشه، سپورت از او اکستنشن از او دیسیبل میشه. سو اینجا شما هر اکستنشن PHP را که بخواین انیبل دیسیبل کرده میتونین. برای استفاده حالی که ما شما میکنیم PDO MySQL کار داریم، یعنی با طریقه PDO اکستنشن PDO سپورت MySQL database سیستمش کار داریم. so we need to enable that and just save it and then restart your WAMP or XAMPP, whatever the tool is, you will be able to use it. Now the next thing is in order to use PDO, so we need to have a PDO instance, and a PDO instance is created. When a PDO instance is created, a PDO connection to a specific database is created. وقتی که ما شما یک PDO instance جور میکنیم، see برای از اینکه حالی از سر کل فایل ها را و این رقم یک ما که جور کنیم it will take some time. So what do you think if we just edit the same thing and convert it to PDO? Or if you are getting confused، اگر شما confused میشین باز از سر یک simple CRUD operation انجام میتیم خلاص. آبیده؟ استاد یعنی دا به ښه طریقه وي چې په دې کې تغییر راوړو، ځکه موږ به پوه شو چې یعنی هغه کوم شیانو کې تغییر راځي، یعنی څومره فرق یې لري د هغې سره. او که بل داسې چې سو ما می رقم میخوایم که برای از اینکه باز که از سر یک کنسپت پیش میبریم یک کمی وقتگیر است. خب با امید از اینکه همه تان موافق باشین و کنفیوز نشین. برای از اینکه دی آلردی کود است او را کامنت میکنیم یا پس و پیش میکنیم و نو کود به PDO تغییر میتیم. I hope you all agree. Alright, so I think you do agree, so let's continue. اینجا ما شما برای از اینکه مثلا این دیتا را فچ کنیم، ما شما یک کانکشن داشتیم یا که دیتا انسرت شود برای هر اپریشن یک کانکشن وجود داشت. So what I'll do, I'll just go to that connection file, that is this one, and change it to a PDO connection. Okay, or maybe I can just copy and paste it. سعی کنیم این چیزایی که اینجا سیرا می رقم میمانیم فقط کپی پیست کردن نو جور میکنیم برای اینکه هیچ کس کنفیوز نشه. So what I'll do, I'll just create a new file and I'll just save it. اینجا برایش یک فولدر نو میگیرم PDO تا که سابق کودام باشن، اگر کس نیاز داشت مراجعه کنه به PDO و در داخل از این PDO فولدر مثلا برای یک نام میتونم با نام کانکشن. امروز با حیث یک تست فایل یک کمی با اصطلاح مکارایی که نباید کنیم او را میکنیم برای از اینکه کودای ما یک جای باشن. باز پسانتارا object orientedly او را جدا میکنیم. So I'll just make it a connection or PDO instance. You can give it any name. مثلا PDO connection
دات پی اچ پی یک فایل جور کردیم. حالا بفهمین که برای ازی که ما شما که یک MySQL database کانکت شویم we need some of these parameters. حالا ما شما که MySQL کانکت میشیم، اگر که SQLite که PostgreSQL که SQL Server که هر کار DBMS دیگه که میخواستین کانکت شوین you could do that with different parameters. امی یگانه فرق که بین different RDBMS وجود داره دامی کانکشنش از دیگه کد برای کلش یک رقم. حالا که ما شما که این MySQL database سیستم کانکت میشیم برای میفهمیم که MySQL database سیستم در کدام سرور سی نیاز است، در او سرور کدام یوزر و پاسورد است نیاز است و در او سرور با کدام دمو اسکیمای می یوزر کدام دیتابیس است که ما میخوایم کانکشن نیاز است. یعنی که همون 4 پارامتری که برای کانکشن کار داشتیم وارم کار است. فقط فرقی است که حالا ما شما MySQL اندرسکور کانکت نمیکنیم. حالا ما شما ایرا پس کرده ایرا میتونن بگوین که کانکشن یا میتونن بگوین که مثلا PDO object PDO obj برای که یک اینستنس PDO ساخته میشه و برای که ما شما PDO اینستنس بسازیم قسمی که پیشتر گفتم PDO خودش یک کلاس است. PDO stands for PHP data object. already built in class است. ما شما فقط یک اینستنس کلاس قسمی که جور میکردیم یا user defined باشه یا pre defined کلاس باشه ما شما رقم یک اینستنس جور میکنیم. PDO object is equal to new PDO یعنی که یک object یک instance class PDO. And after that what it requires is first thing it will require a DSN میگن data source name یک نوع connection string می باشه که با استفاده از این connection string PDO instance میفهمه که با کدام دیتابیس چی رقم واصل شود. در صورت هر یک RDBMS کانکشن استرینگ تغییر میخوره. ما که بیشتر گفتیم یگانه تغییری است که ما میاریم. وقتی که میخوایم مثلا ما شما با MySQL database کانکت شویم این رقم کانکشن استرینگ باید فهم کنیم که هاست ما چی است و دیتابیس ما چی است و بعدا دو پارامتر که بیرون از DSN داده میشه یوزر نیم و پاسورد است. اگر میخواستین که SQLite وصل شوین ببینین باز برای رقم کانکشن استرینگ برای که میفهمین SQLite MySQL واری در کدام سرور نمی باشه او فقط یک SQLite فایل جور میکنه فقط فایل SQLite که برش دادین و در شورش گفتین SQLite این دیگه میفهمه که SQLite است. دیگه ببینین کویریایش و طریقش کلش سیم از باردویش. So the only thing different for the 12 database systems که ما گفتیم سپورت میده فقط این DSNش است و connection stringش instance PDO ساختنش. در صورت MySQL ما شما این رقم کانکشن استرینگ باید بدیم. یعنی که شما اگر بیاین اینجا بگین اول MySQL کیورد است بعدن کالن هاست مساوی میشه اینجا نام هاست تانه داده میتونید. در صورت ما حالی که لوکال هستیم هاست ما لوکال هاست است لوکال هاست و بعدن DB نیم نام دیتابیس ما است. پس آنتر ما که گفتم ایرا پس کانکتینیت میکنیم ریفاینش میکنیم و پس آنتر ایرا در داخل یک کلاس میگیریم برای انو زمین رقم باشه که کنفیوژن نباشه براتون. So the first parameter, the first argument that we need to pass to this PDO class, the constructor, is this DSN. This is called DSN, data source name. A connection string با فرمتی هر DBMS علیده. در صورت MySQL این رقم میگه MySQL host نام سرور ما بعدن کالن DB name is equal to نام دیتابیس ما. بعد از این دو پارامتری که میگیره اینجا برای MySQL او یوزر و پاسورد است. یعنی برای از که برای سرور بره در سرور در کدام یوزری دیتابیس وجود داره این را اینجا باید بگویم. اول مثلا میگیم یوزر که در صورت ما روت است و بعدن password. So I'll just say $pass this way. That is it. اینی حالا برای ما یک PDO instance create میکنه که دو PDO instance connection با MySQL database already می باشه کتی از database. And if you wish to use it now you can use this PDO instance. See حالا اگر میخواین ببینین که connection تان successful بوده یا نبوده برای حالا یمی فایل ما شما میتونیم که لود کنیم در براوزر and check if it works. I'll just copy the relative path and paste it here. باز با جای از اینجا local host نوشته میکنیم local host
You can see we have no problem. If we had a problem, we would see the problem in here as an error. مثلا اگر ما اینجا یک اس اضافه کنیم و refresh کنیم, see this is a problem now. PDO exception rise شد, uncaught PDO exception rise شد, and that says we do not have any database in that server and that user schema by this name. اگر مثلا میخوایم که as a variable استفاده کنیم, then you can just concatenate them, or in case of PHP you can just directly use them. مثلا $db, if you cannot directly use them, then concatenate them. हम variable और اینجا که concatenate میکنین, string باز و بسته کنین, and then بگوین که مثلا $db. now just save and refresh. Okay, unexpected string content, where is the problem? The string starts from here, concatenate ija e pass basta nashada. So then I think it should be like this. Now save it and refresh it. Now we are good to go. और अगर मसलन बॉस टेस्टिश में करें, ये बॉस में कहा कि this connection is unknown, यानी कि वाली नाम database as is variable में गिरा, and if it is fine then it will work fine. وامو ترتیب نام سرور اگر میخواین از variable بگیرین, then concatenate it, string above string basta, and then concatenate as if $server. Save and refresh, we are good to go. And if you wish to change the server, then you will definitely see an error saying unknown host, PDO exception, and the constructor has no such host is known. So this way you can create a simple PDO instance for a connection to a MySQL database. برای که یک کمی سیف کیپینگ شوه, میتونین که را در داخل یک ترای کیچ بلاک بگیرین. یعنی میتونین کل کودتانه برای که اکسپشن هندلینگ شوه در داخل ترای کیچ بگیرین. It means that try all this code, and if there is a problem, catch it, and then if there is an exception E, $E, then throw the exception. مثلا اینجا من نوشته میکنم که echo, and then let's say $E, then it is an object of the exception class, so it has a method called message. It will throw us the message. و برای ازی که ای PDO by default هم فکر کنم که موری ازی exception در exception است, میتونیم که برای ازی object شما موریش set کنین که exception, یعنی که وقتی که دی مشکل می آید باید exception PDO را ریز کنه. سو برای ازی شما میتونین که یک property एक बारीज instance set کنین توسط attribute set attribute function. یعنی شما کی جو آمد ایناله میتونین برایزی بگوین که we want to set the attribute of this to an exception type. So for that you need to write که وقتی که اینه دینی PDO instance PDO object instance ما error میاد, ما میخوایم که باید که error modeش exception باشه. So I'll just set an attribute. ایتار built-in method بخاطر set کردن و get کردن attribute ها داره. The spell should be correct. Set attribute, and in here دو پرامیتر ما شما مجبور هستیم که بتیم. اول پرامیتر کدام attribute PDO را set میکنیم, دوم پرامیتر او را بچی set میکنیم. برای PDO در کلاس PDO already constant value وجود داره. constant value را دین روز که ما گپ زدیم که توسط کلاس نیم استفاده میشنی. یعنی اگر ما شما کلاس PDO را کال کنیم توسط scope resolution operator ما شما attr underscore err mode داریم, error mode. ما اون روز گفتیم که by convention خوب پرکتیس است که کل constant value های ما در کپیتال باشنی معلوم میشه که چی است. Now PDO attribute error mode, error mode, and I want to set this to another value of PDO. یعنی set attribute method چی میکنه بالای object, یک value یک attribute با یک value set میکنه. حالا میگم کی باید باشه در PDO class ما شما error mode exception داریم.
exception. If the spell is correct, what will it do? در ای object the instance PDO error mode अब exception set میکنه. باز هر exception که من او را throw میکنه ای exception میتونه که ما exception ما را catch کنه. این خود generic exception class است. اگر هم میخواین که specific PDO extension را catch کنه then you can change it to PDO exception ای. یعنی حالی فقط ای هر وقت که از این بلاک یک PDO exception رایز میشه او را catch کرده دی مندازش و ایره ما شما هر رقم که بخوایم هندل کرده میکنیم که برای هنوز ما فقط مسیجش گت کردیم. It is get message. So I'll just say get message and not message, message. Save, and now see if there is a problem it will raise an error. For example, if I save it and refresh it, now you see we have this exception error و او syntax error PHP را که پیشتر ما شما میدیدیم که او میگفت که uncaught یا unhandled PDO exception او ولی برای ما نمیاره. برای از اینکه ولی ما exception هندل کردیم این میتونه که properly هندل شود ولی چون ما فقط error مسیجش را دیسپلی کردیم به این خاطر اینجا برای ما error مسیج نشان میده. If we need another action to take in case of an error or in case of a specific error که از این ما شما هر error گرفته فیلتر کرده و یک اکشن برای specify کرده میتونیم then in that case we might not see this error message which is a bit technical and we might see a solution for the problem which might be a user understandable form. So in this way you can handle and you can change the error mode from a normal syntax error to a PDO exception form and then you can handle the exception as you wish. So now as you can see we have created a PDO instance and through that we are able to connect to MySQL database. That's it. MySQL database connection که شد آله مثلا اگر فرضاً خواسته باشیم که record insert کنیم. So what I'll do, I'll just copy paste the same page and I'll change the code from MySQLi to PDO. برای که تیار داریم همی چیزا. So I'll just create control N a new file, save it in the PDO folder. اینجا مثلا برای یک نام index هم میتیم index.php باشه و چیزی که در 14 پیج است کلش از اینجا کپی کرده اینجا پیستش میکنیم. در شروعش فکر کنم که یا سشن در جایش باشه سیرینا در جایش باشه ای alert and failed message کلش غرض نداریم نیو بارم با می ترتیب record list all these are fine و اینجا ریکارد که ما شما fetch کردیم let me just find it between delete code اسی between submit است که پسانتر تغییرش میتیم and show all ما با طریقه ajax کالی را شو کردیم آلی ما می ajax کال باشه ولی با یک different فایلی را ریدایرکت میکنیم و اوجا با طریقه PDO ریکارد را میگیریم که برای هنوز همی رقم باشه. If I just save it and if I wish to load this index file in here so inside the PDO file load it it will throw a bunch of errors برای از اینکه آلی او relative پاتی که ما شما استفاده کرده بودیم او کار نمیکنه. ای add module میخواه اضافه کنه و 14th add module اینجا include نمیشه. So what I'll do برای اینکه که ما شما سرازی کلیک میکنیم ای یک add module می او در فولدر دیگه اسپاتش ریلایبل نیست ولی مجبور هستیم که اویش هم کپی پیست کرده دیجا بیاریم. So I'll just go to this directory 14th add module I'll just copy this و ایره در PDO فولدر آورده اینجا پیستش میکنیم و نامی از ایره تغییر میتیم با add model همین نام باید که در کودم ریفاین کنیم در این index page جایی که ایرا include کردیم از با جای 14th ما میگیم که 14th add model. Now just save it and now if we reload our page we do not see any error. فقط ریکاردار ایجا نمیبینیم که را پسانتر کودش باید اصلاح کنیم برای ازی که برای شو آل ای پات ها هم تغییر کرده حالی که ما شما شو آل میکنیم شو آل سکریپت ایجا وجود نداره مجبور هستیم که مثلا ای شو آل سکریپت هم ایجا بیاریم شو آل سکریپت یا پس به همین پیج ریدایرکت کرده میتونیم بعد چون ما میخوایم تغییرش بدیم دیجا ایجا میاریم پسانتری را تغییر میتیم.
I'll just paste it here. You should show all script. حالی مشکل دیش که در سوال 13 فایل انکلود کردیم که نورمال کانکشن ما بود، سابق کانکشن MySQL که داشتیم. So I'll just have to copy that as well and paste it in here. And now if you refresh it, data ما آمد کی دیتا به طریقه سابق آمد. حالی پس آنتر اینی دو فایل 13 خو بیخی پس میکنیم، ولی اینی شو سکریپت از کودش باز بجای پروسیجرال با PDO تغییر میدیم. But before that, first of all, I want to insert a record in here به طریقه PDO. In order to insert the record, what do we need to do? یک دیگر کود امی رقم میمانیم. ایجا میفهمیم که وقتی که سابمیت بٹن ما شما کلیک میکنیم ایجا اجاکس کالا هندل کردیم. So in the index file, over a click on the submit button, where is it? Yeah, between submit dot click اینی کار میشه که اینی فارم مکمل سیریالایز میشه. ایجا اجاکس کال بنی 14 سکریپت پیج میشه، متدش پوست است، دیتا روان میشه، اجاکس در جایش سعی کنین. اگر شما میخواین پیدیو را با اجاکس استفاده کنین این طریقش هست. اگر میخواین بدون اجاکس استفاده کنین همون سابق که ما کار کرده بودیم فارم سابمیت میکنین با یک پیج و اونجا دیگه کودش همون رقم است، اون کدام تغییر نداره. So that is it. مثلا آره میخوایم که برای 14 سکریپت کود برا در 14 سکریپت ما شما کودی که داشتیم رو کپی کرده یا تغییرش میدیم. 14 سکریپت ایره کپی میکنیم و در پیدیو آورده ایره پیست میکنیم و ایره از بجای 14 نامش تغییر میدیم مثلا با add script یا add script شاید خوب باشه. So that's it. حالا add script را باز کرده دی تغییر بیاریم. This is our add script. اگر بیایم پس با کود خود در جایی که ما شما 14 سکریپت کار نداریم. What is it from? Don't save. مثلا اینجا آمده در index page وقتی که بٹن سابمیت ما کلیک میشه ما میخوایم کی ریدایرکت شوه با پیج add script. Now see, in order to check if it works, what I'll do, I'll just use an alert and say hello. Alright, چون که یک ajax call از به page redirect نمیشه, we can just return something. For example, if I just echo hello, and for the safekeeping what we can do, we can just comment out all this code, save it and reload your page, go to your console to check what happens. Server not found, e picture or find namikona. So now if I click on the submit button it will say hello. It means that همون کارهای سابق ماست. وقتی که زیر بटन کلیک میشه ایرا ما شما اینجا هندل کردیم زیر کلیک ایونت بटन و گفتیم که به اسکریپت بره به طریقه پست فارم دیتا را کات خود ببره و این کلی کد در جایش انتک میمانه. حالا در اد اسکریپت که آمدیم ای همیجا که ریدایرکت میکنه اینجا ایکو را هلو را ایکو میکنه. ما میخوایم که هلو ایکو نشه. ما چی میخوایم؟ ما میخوایم که مثلا اول کاری که میکنیم ای است که PDO کانکشن خود اینجا بیاریم. این 13.php فایل میاره which is not required now. برای این کاری ما PDO instance میخوایم. So از بجای ازیالی PDO instance ما که جور کردیم در PDO connection.php پیج جور کردیم. So instead of this I'll include PDO connection.php. این PDO instance برای ما میاره. دیگر طریقه همون سیم است، یعنی قسمی که PHP تغییر نکرده. به هر طریقی که شما دیتا را از فارم فچ میکنین، عکس اپلود میخواین کنین بکنین، این کلی کارایش در جایش است. فقط طریقه کویری ما تغییر کرده. ولی MySQL کویری ماست، میفهمیم که جنرال SQL سینتکس است، دی غرض نداریم. SQL کویری که جور شد اینجا طریقه که کویری را رن میکنیم MySQL اندرسکور کویری نه، بلکه حالا میخوایم که با طریقه پیدیو یا کویری را رن کنیم و با طریقه پیدیو که کویری را رن میکنیم ما شما مولتیپل
فانکشن ها و مولتیپل طریقه برای داریم. مولتیپل متد های انستنس پی دی او وجود داره که با استفاده از اون میتونیم که کویری را رن کنیم. First of all, the first thing that we need to know is syntax ما object oriented است. ما شما object پی دی او را اینجا کار میکنیم. کدام object پی دی او؟ امو object که اینجا داری پی دی او کانکشن ساختیم. پی دی او اوبیجی یا که پی دی او کانکشن ماسته ای. این را کال کرده و میخوایم که بالای از یک دیتابیس کویری رن کنیم. So I'll say PDO OBJ and then it has multiple methods for running a query. این میتونه که یک query method باشه، این میتونه که exact method باشه برای execute کردن. هر یک از این یک کم تفاوت داره که پسانتر در بارش گپ میزنیم. ولی اگر میخوایم که با استفاده از فانکشن query را رن کنم then we just need to call a query method over this object. OBJ بایدی باشه. OBJ PDO OBJ. Now over PDO OBJ we need to run this method query و برای آلی کانکشن نیاز نیست. برای که ما object current لی کانکشن ماست و برای کانکشن query رن میشه. کدام query که ایجا already ما داریم و ایجا گفتیم اگر query رن شد then just echo inserted. اگر رن نشد echo not inserted. هیچ جای دیگه تغییر نمیاد. You can see all the code is intact. Now just save it and if we do not have any mistake we should be able to insert a record using this method. So I'll have to just go to phpMyAdmin to trace the records whether it is inserted or not. Alright, I hope you are all active and alive. برای که هیچ صدایتان نمیبره چرا قدیر میگیره. So I'll just refresh my page till that. Add a student record. For example, let me just say Khan Wali, age 20, and it is male. And for example, if there is a picture, this one, let me just check kudam record astan. And then for example, these are some hobbies, and then the nationality, and then the address. Database emo in years. و اینجا ما شما TBL students داشتیم. 3 records وجود داره. Now if I say submit record, your record has an error و errorش ما شما همونجا چون که ایکو شده اونجا باید که می دیدیم که ندیدیم. Alright, let me just check it. Okay, record آمد. I don't know what the error was, so we'll just have to see that. میبینن که record اینجا آمد با طریقه PDO. Let me just insert another record and see what the error was. Error اینجا خوی picture not found problem است که در صورتی که او سوال میکنه از او خاطر است ولی دیگه مشکل نشاید باشه. Let me check it again. مثلا میگم فاطمه and then 20 and then female and then a picture. مثلا this one and okay. شاید د دې لپاره مشکل ورکوي چې هلته فولډر نشته چې ایمیج پکې واچوي. exactly. مشکل از عکس بود ولی اینجا برای ما که ایکو کردیم نی هر چیزی که ریترن میکنه به او خاطر د الرت می و برای امو سوال که از تایم بسیار کم ماندیم. اگر تایم سوال زیاد کنیم یا چی کنیم بازو رو خواندن میتونیم ولی 100% ریکارد در دیتابیس انسرت میشه. در فایل اپلودش فکر کنم که مشکل داره. دستینیشن فولدر یافته نمیتونه. As you can see we have created the record for Fatima. Let me just sort it by ID so we can see the last record is Fatima. And now if we wish to create a folder in the same directory, the directory ki jarawan mekonim kujos okay code mo add script mo در پیکس در students ایجا روان میکنیم و این پیکس فولدر در داخل پیدی وجود نداره. یک فولدر پشت سر است. برای ما دو تا دات سلش داده یک فولدری را پشت سر میبریم.
Now if I just have to check another record, refresh, add student, Gul Zaman, Umar, and all that, and a picture. For example, this one, and now a TDD for the address, submit, and the record has inserted. Now that problem is also solved. And if we get here, we are seeing Gul Zaman, the last record. So that is it. As you can see, تایگت هیچ چیزی ما تغییر نکرد، فقط در صورت پیدیو دو چیزی که تغییر دادیم اوی است که یک پیدیو اینستنس ما تغییر کرد و دومی است که کویری رن کردن ما تغییر کرد. دیگه کار خب از اون میفهمین که کار دیتابیس نیست، این کار پیچ پی است که شما ریکاردها را چی رقم فچ میکنین، چی رقم ریفاین میکنین، چی رقم ولیدیت میکنین. کتی از اون دیتابیس کار نداره. دیتابیس فقط کتی ازی کار داره که کویری را چطور اکزیکیوت کنه. حالا که میبینین ما با اینستنس پیدیو کویری را اکزیکیوت کردیم. And that is it. و حالا که میبینین اینجا هیچ MySQL specific کود وجود نداره. آره همین کویری بالای اسکیولت دیتابیس هم رن میشه، همین کویری بالای MySQL سرور هم رن میشه، برای هر چیز رن میشه. فقط اگر تغییر میخوره این پیدیو اینستنس، یعنی اون پیدیو اینستنس هم همین دیسن تغییر میخوره. اگر این دیسن ما با اسکیولت تغییر دادیم باز مجبور نیستیم که برای MySQL این کدای خود هیچ وقت در عمر دست بزنیم، این ثابت میمونه. That is the advantage of using PDO. و با همین آسانی شما میتونین که یک PDO را instance استفاده کرده ایره یوز کنین. If you have any problem let me know. If not, you can change all the codes to the same method. مثلا حال اگر میخواین که delete کود چنج کنین یا که update کود چنج کنین یا که show کود چنج کنین، البته در یک چند تا طریقه وجود داره که با طریقه prepared statement، parameter passing، named parameter، positional parameter ایگا پا وجود دارن که اورا در شو ریکارد او را انجام خواهد دادیم. ولی other than that you can see there is no differences in the code, and this way you can shift from MySQLite procedural to PDO object oriented in a couple of days. So that's it for now. For the next class we will show all these records using PDO و وقتی که ریکارد شو کردیم در یک دقیقه delete and update هم میشه. There is no problem for that. And tomorrow I wish to end the topic of PDO. ولی یک چیزی که ما به گردن شما میمانومی است که اینجا که ما یک کلاس PDO را ساختم it is as if a file. You can see and I need to include it as if a file که اسمی که procedural ما کارا میکردیم، فایل جور کردن و فایل انکلود کردن. شما یک زحمت بکشین که ای را با یک کلاس تبدیل کنین، یعنی که در این فایل پیدیو کانکشن یک یوزر دیفاین کلاسی تان باشه که یو کلاس پیدیو اینستنس جور کنه و برایتان از طریق یک مثد ریترنش کنه یا به طریق یک کدام پراپرتی برایتان ریترنش کنه، تا که شما که وقتی که استفاده میکنین در هر کودتان نیاز بر از این باشه که شما من حیث یک فایل یا یک نورمال پراپرتی را استفاده کنین. برای هنوز یک تفاوت نمیبینین. کودتان البته بیشتر میشه، خوبیش برای هنوز نیست، برای اینکه کل پروژکت ما آبجکت اورینتد نیست. ولی پرکتیس برای پرکتیس کردن برایتان خوب است که یا پراپرتی کلاس باشن و اینجا یک اینستنس کریت شده توسط کانستراکتور یا اینیشیالایز شوه و یا هم توسط کدام متد ای جور شده برایتان ریترن شوه. It will help you practice and make you ready for environments where the environment is object oriented. So ایره شما ترای کنین. باز ما هم ایره با کلاس تبدیل کرده در روز بعدی استفاده میکنم که شما اما مشکلاتی که وقتی که یک کلاس جور میکنین و یک پیدیو اینستنس از ریترن میکنین یک بار ببینین، باز انشاءالله ما هم جور کرده براتون نشانش میدم. So what you need to do next، شما همی کاری که پروسیجرال کردین سابق نادیه خانه شابا تو خود کده بود، دیگه کس هم اگر کده باشه همی رقم که ما کار کردم شما شفت شوین به پیدیو. به پیدیو که شفت شدین you will see the problems. If you have any problems let me know. If not then well and good, we'll continue to other 3 operations و این موضوع را خلاص کده باز انشاءالله پیش میریم. So if you do not have any problem